سلام دوستای گلم. اینجا قراره دوره هم ساده و خوشمزه بپزیم. فکر نمی کردم یه آش محلی اینقدر خاص باشه. ولی آش ترش زنجان واقعا یه چیز دیگه است. از اولین قاشق میفهمی با یه طعم خاص و کمیاب طرفی. اول از همه حبوبات رو که از قبل خیس کردم میریزم داخل قابلمه. روش آب ولر میریزم و میذارم تا خوب بپزه. اگه میخواین آش نفت نده میتونید یه بار آب و حبوبات بعد اینکه به جوش اومد عوض کنید. من عدس و برنج نیم دانه رو جدا پختم چون زودتر میپزن. تا حبوبات دارن میپزن بریم سراغ بقیه مواد. من یه دونه سیب زمینی درشت رو مکعبی ریز خرد کردم. سیب زمینی داخل آش وقتی میپزه نشاسته پس میده و باعث میشه آش لعابدار و غلیظ بشه. 3 عدد هویج متوسط رو به صورت مکعبی ریز خرد کردم. چون آش ترش با آلو درست میشه این شیرینی و ملایم هویج باعث میشه طعم آش از ترشی در بیاد. بعد اینکه همه حبوبات پختن همه رو داخل یه قابلمه ریختم و هم زدم. هویج و سیب زمینی خرد شده و برگه زردآلو رو به آش اضافه کردم و هم زدم تا همه جای آش پخش بشن. در زنجان معمولا داخل آش ها مخلفات زیادی میریزن تا هم مقوی باشه هم سیر کننده. در قابلمه رو گذاشتم تا همه مواد با هم بپزن. یه دونه پیاز بزرگ رو نگینی ریز خرد کردم. داخل تاب مقداری روغن ریختم. بعد اینکه داغ شد پیاز رو تفت دادم تا سبک و طلایی بشه. تا پیاز داره تفت میخوره یه سر به آش بزنیم. من اینجا نمک غذا رو اضافه کردم و هم زدم تا داخل آش پخش بشه. با گوشت کوب برقی مقداری از آش رو پوره کردم تا حسابی لعاب بده. سبزی آش رو اضافه کردم و یه هم زدم که با آش مخلوط بشه. وقت اضافه کردن ادویه هاست که شامل زردچوبه و فلفل سیاه بود. ادویه ها رو تفت دادم تا عطرشون آزاد شه. برای این آش خوشمزه زنجانی از رب انار استفاده میشه. من 2 قاشق غذاخوری رب گوجه اضافه کردم و تفت دادم تا مزه رب در بیاد. بعضیا کمی سرکه یا شیره انگور هم میزنن. شما طبق ذائقه خودتون تنظیم کنید. من داخل پیاز داغ سیر نریختم چون داخل سبزی آش سیر تازه بود. بعد یه قاشق غذاخوری نعنای خشک ریختم روی پیاز و رب. یه تفت کوچیک دادم که عطرش آزاد بشه. حالا این مخلوط خوش عطر رو میریزم داخل آش و یه هم میزنم که مزه ها با هم یکی بشن. اگه عطر این غذا به دلتون نشست خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن ویدیوهای بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. از هم زدن آش در طول پخت غافل نشید که ته نگیره. در قابلمه رو گذاشتم و با شعله ملایم 45 دقیقه زمان دادم تا آش حسابی جا بیفته. خب اینم از آش ترش و خوشمزه زنجانی ما. اگه این آش ترش رو درست کردین خوشحال میشم نظر بدین و بگین از 1 تا 10 چه امتیازی بهش میدین. مرسی که همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی دلتون شاد و غذاتون خوش‌طعم.